درود به همه، خوش اومدین به اولین درس آموزش و مقایسه دو نرم افزار تدوین پریمیر و فاینال کات. قراره تو این جلسه اینترفیس یا محیط کاری این دو نرم افزار رو به شما معرفی کنیم. با من ناصر فکور همراه باشید تا از سطح مبتدی به سطح حرفه‌ای برسیم. خب قبل از اینکه وارد نرم افزار فاینال کات بشیم، بهتر راجع به ساختار کلی این نرم افزار یه صحبتی بکنیم. تمام متریال های شما از قبیل عکس ها، صوت ها و تصاویرتون زیر مجموعه پروژکت های شما قرار میگیره و تمام این مجموعه داخل ایونت ها و ایونت های شما داخل لایبرری شما قرار میگیره. خب حالا وارد نرم افزار فاینال کات میشیم. به این بخش سمت چپ لایبرری ساید بار میگن که تمام پروژکت ها و متریال ما زیر مجموعه ایونت ها و ایونت ها زیر مجموعه لایبرری ما میشن. برای آن و آف کردن لایبرری کافیه که روی این آیکون کلیک کنید. با کلیک کردن روی آیکون سمت راست شما میتونید به فوتوها، موزیک‌ها و ساند افکت هایی که داخل سیستمتون دارین به راحتی دسترسی پیدا کنید و با کلیک کردن روی آیکون سمت راست اون میتونید به تایتل ها و جنریتورز ها دسترسی داشته باشید. برای برگشتن به پنجره قبلی کافیه که روی آیکون لایبرری کلیک کنید. پنجره سمت راست براوزر ما هست که در اون تمام متریالی که وارد کردیم رو میتونیم ببینیم، انتخاب کنیم و بعد وارد تایملاین کنیم. با استفاده از این گزینه‌ها شما میتونید شیوه نمایش کلیپ ها در پنجره براوزر رو تعیین کنید. خب سمت راست پنجره ویور رو داریم که فیلم تدوین شده ما داخل تایملاین رو نمایش میده. پایین سمت چپ پنجره ویور ما میتونیم با کلیک کردن روی این آیکون به ابزارهای ترانسفورم دسترسی پیدا کنیم. سمت راست اون با کلیک کردن روی این آیکون میتونیم به ابزارهای کالر و آدیو و اینجا میتونیم ابزارهای مربوط به ریتایم رو در اختیار داشته باشیم. اینها فقط بخشی از ابزارهای کاربردی پنجره ویور هست. خب اما پنجره اینسپکتور، در این بخش ما میتونیم به تنظیمات مربوط به تصاویر و صدای خودمون دسترسی داشته باشیم. مثلا چجوری اون رو اسکیل کنیم، پوزیشن اون رو تغییر بدیم و یا حالت انیمیشن برای تصاویر خودمون با ایجاد کی فریم به وجود بیاریم. سمت راست ما میتونیم با کلیک کردن روی این آیکون پنجره کالر کارکشن رو داشته باشیم و آیکون سمت راست اطلاعات پایه مربوط به ضبط کلیپ ها رو در اختیار ما میذاره. خب بریم سراغ این بخش که اسمش تایملاین هست و این بخش تیره رنگ استوری لاین. تمام کلیپ ها در تایملاین تدوین میشه تا به نتیجه نهایی برسه. برای دسترسی پیدا کردن به ارگنایز تایملاینتون کافیه روی ایندکس کلیک کنید تا کلیپ ها، تگ ها و رول ها رو در اختیار داشته باشین. با کلیک کردن روی این آیکون میتونید ابزارهای متفاوت برای تدوین فیلمتون رو داشته باشین. و در این بخش سمت راست تایملاین پنجره ترانزیشن ها و افکت ها رو داریم و در کنار اون ابزارهای مربوط به شیوه نمایش کلیپ ها در تایملاین رو. خب این یه معرفی بیسیک بود از نرم افزار فاینال کات. اما بریم سراغ پریمیر. سمت چپ اولین پنجره‌ای که می‌بینیم مدیا براوزر هست که در اون میتونیم به راحتی به متریال داخل هاردمون دسترسی پیدا کنیم و کافیه که با راست کلیک کردن زدن گزینه ایمپورت و یا با درگ کردن و انداختن اون در پنجره پروژکت راشمون رو وارد نرم افزار کنیم. این بخش کمی با نرم افزار فاینال کات تفاوت داره. اونجا ما ایونت ها و لایبرری ها رو داشتیم، در حالی که اینجا فولدر ها رو داریم و میتونیم تمام متریالمون رو به راحتی از طریق فولدرها دسته‌بندی کنیم. سمت راست پنجره ایفکت ها رو داریم که در اون میتونیم به راحتی به ایفکت ها و ترانزیشن ها از نظر صداها و تصاویر دسترسی پیدا کنیم و بعد در پنجره سمت راستیش میتونیم به اطلاعات و تنظیمات اون دسترسی پیدا کنیم. خب حالا برگردیم به پنجره پروژکت. شما وقتی که روی کلیپ هاتون دابل کلیک کنید پنجره سورس برای شما نمایش داده میشه که مشابه فاینال کات میتونید تصاویرتون رو اونجا انتخاب کنید و برای تدوین به تایملاین انتقال بدید. سمت راست پنجره پروگرام رو داریم که مشابه فاینال کات همون ویور ما هست که نتیجه کار توی تایملاین در این پنجره به نمایش گذاشته میشه و ابزارهای مربوط به خودش رو داره که مفصلا توضیح خواهم داد. سمت راست پنجره لومیتری کالر رو داریم که همزمان با پنجره لومیتری اسکوپ کار میکنه. یعنی شما با تغییر دادن رنگ تصاویر یا کنتراست اونها میبینید که تاثیر و نتیجه اون در پنجره لومیتری اسکوپ مشخص میشه که به صورت تخصصی به اصلاح رنگ کار شما میپردازه.
در پنجره سمت راست لومیتری کالر ما میتونیم به تایتل پریست های خودمون دسترسی پیدا کنیم. و اما تایملاین که به طور کلی با نرم افزار فاینال کات متفاوته. شما در این بخش به تنظیمات شیوه نمایش کلیپ ها در تایملاین دسترسی پیدا خواهید کرد و با استفاده از ابزارهای مختلف و متفاوت میتونید فیلمتون رو تدوین کنید. خب اینم از معرفی بیسیک اینترفیس پریمیر. مرسی که ویدیو ما رو تماشا کردید. اگه براتون سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیو تکمیلی پاسختون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستان علاقمند خودتون به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.